ای دنیای مادی، معادلاتت و محاسباتت اشتباه است. تو گمان کردی چون ما کارخانه فانتوم سازی نداریم، چون با ذرات خانه های عظیم جهانی ارتباط نداریم، بعد از 1 ماه که از جنگ بگذرد یا بیشتر دست نیاز دراز می کنیم؟ حاشا و کلا، اون که ما داریم هیچ یک از قدرت‌های عظیم جهانی ندارد. ما همون چیزی را داریم که در طول تاریخ بشریت گردونه معنویت را به پیش برده است. همون نیرویی در ما و در اختیار ما و ملت ماست که انبیای خدا را در امواج تواقیت زمان پیروز کرده است. عصای موسی در اختیار ماست، ید بیضا در اختیار ماست، آتش بر ما برد و سلام است. ملت ما خدا دارد، توکل دارد، صبر و استقامت دارد.